توی دنیایی که هیچ خبری از کتاب و دفتر و روزنامه یا حتی اسکناس نباشه، انسان‌ها چطور تاریخشون رو می‌نوشتن، دانش چطور منتقل می‌شد و اصلاً هنر، علم و فرهنگ چطور به ما می‌رسید؟ این ویدئو فقط درباره یک تکه کاغذ نیست. این داستان یک انقلاب بزرگ در تاریخ بشره. قرار سفری جذاب به دل تاریخ داشته باشیم و ببینیم چطور کاغذ اختراع شد، چه کسی این ایده ناب رو عملی کرد و چطور این اختراع تمدن ما رو متحول کرد. نفساتون رو حبس کنید، چون این ویدئو پر از رازهای تاریخی و جزئیات شگفت‌انگیزه که شاید تا حالا بهش فکر نکردید. پس تا آخر ویدئو همراه من باشید، چون قراره برگردیم به هزاران سال پیش، جایی که این داستان از اونجا شروع شد. بیایید به عقب برگردیم، به زمانی که هیچ اثری از کاغذ نبود. زندگی مردم اون زمان چه شکلی بود؟ اولین تلاش‌های انسان برای ثبت اطلاعات به نقاشی‌های غارها برمیگرده. مردم هزاران سال پیش با استفاده از زغال و رنگ‌های طبیعی روی دیواره‌های غارها تصاویر شکار یا اتفاقات مهم زندگیشون رو ثبت می‌کردند. بعدها انسان‌ها به مواد جدیدی مثل سنگ و گل رس روی آوردن. مثلا سومری‌ها اولین تمدنی بودند که روی لوح‌های گلی خط میخی می‌نوشتن، اما این روش هم مشکلات خاص خودش رو داشت. این لوح‌ها سنگین بودن و انتقالشون سخت بود. در مصر باستان پاپیروس وارد صحنه شد. پاپیروس یک گیاه باتلاقیه که بعد از پردازش به یک ماده نوشتاری شبیه کاغذ تبدیل میشه. پاپیروس نسبت به لوح‌های گلی خیلی سبکتر بود، اما همچنان محدودیت‌هایی داشت، چون دوام زیادی نداشت و ساختنش هم خیلی هزینه بر بود. پس انسان‌ها یک ماده نوشتاری بهتر لازم داشتند، اما چطور شد که این ایده به ذهن کسی رسید؟ اینجاست که باید بریم سراغ یک مرد چینی که تاریخ رو برای همیشه تغییر داد. حالا بریم به سال 105 میلادی، به دوران سلسله هان در چین. توی این دوران یک مرد نابغه به نام تسایلون به دنیا اومد. تسایلون توی دربار امپراتوری چین کار میکرد و وظیفه‌اش این بود که راه حل‌هایی برای مشکلات روزمره پیدا بکنه. یکی از این مشکلات مواد نوشتاری سنگین و گرون قیمت بود. امپراتور از تسایلون خواست یک ماده جدید اختراع کنه که هم سبک باشه، هم ارزون و هم دوام داشته باشه. تسایلون شروع به آزمایش کرد. اون از پوست درخت توت، پارچه‌های کهنه، کتان و حتی تورهای ماهیگیری استفاده کرد. با ترکیب این مواد تونست یک ماده نوشتاری بسازه که به طور شگفت انگیزی سبک، قابل انعطاف و ارزون بود. این ماده همون چیزی بود که ما امروز بهش میگیم کاغذ. امپراتور وقتی کاغذ رو دید به تسایلون پاداش بزرگی داد. این اختراع نه تنها چین بلکه بعدها تمام دنیا رو متحول کرد. اما سوال اینجاست، چرا این اختراع فوق‌العاده قرنها فقط توی چین باقی موند؟ چینی‌ها بعد از اختراع کاغذ این راز رو قرنها مخفی نگه داشتن، اما هیچ اختراعی برای همیشه مخفی نمیمونه. درسته؟ در قرن هفتم میلادی عرب‌ها طی جنگی با چینی‌ها اسرار ساخت کاغذ رو به دست آوردن. اونا سریعاً کارگاه‌های کاغذسازی رو در سمرقند راه انداختن. سمرقند به عنوان مرکز تجارت اون دوران باعث شد کاغذ به سرعت به بغداد و دیگر شهرهای اسلامی برسه. جالب اینجاست که مسلمان‌ها کاغذ رو نه تنها تولید بلکه بهبود هم دادن. اونا از چسب برای مقاوم‌تر کردن کاغذ استفاده می‌کردند و این تکنیک بعدها به اروپا هم رسید. اما اروپایی‌ها مدت‌ها مقاومت می‌کردند و همچنان به پوست حیوانات برای نوشتن متکی بودند. تا قرن 12 میلادی کاغذ به اسپانیا، ایتالیا و
فرانسه رسید. اما چرا اینقدر دیر؟ اروپایی‌ها به موادی مثل پوست گوسفند که بهش پارچمنت میگفتن عادت کرده بودند، اما با اختراع ماشین چاپ توسط یوهانس گوتنبرگ توی قرن 15 نیاز به مواد نوشتاری ارزانتر و قابل دسترستر افزایش پیدا کرد. کاغذ به سرعت جای خودش رو در اروپا باز کرد و انقلاب فرهنگی رنسانس تا حد زیادی مدیون همین تحول بود. حالا بیایید به قرن 19 بریم، جایی که انقلاب صنعتی در اوج خودش بود. تا این دوران کاغذ هنوز با دست تولید میشد و این روش خیلی زمان بر بود، اما با اختراع ماشین کاغذسازی توسط نیکولاس لوئیس رابرت تولید کاغذ وارد یک مرحله جدید شد. این ماشین میتونست کاغذ رو به صورت رول‌های بزرگ تولید کنه که هم سریعتر بود و هم ارزونتر. در این دوره کاغذ به یکی از مواد اساسی در زندگی انسان‌ها تبدیل شد. از روزنامه گرفته تا اسکناس همه جا از کاغذ استفاده میشد. امروز کاغذ همچنان نقش مهمی توی زندگی ما داره، حتی با وجود تکنولوژی‌های دیجیتال. کتاب‌های چاپی هنوز هم طرفدارای خودشون رو دارن، چون احساس لمس کاغذ چیزی نیست که یک صفحه نمایش بتونه جاش رو بگیره. صنعت هنر هم هنوز به کاغذ وابسته است، از طراحی و نقاشی گرفته تا هنرهای دستی مثل اریگامی. اما با این حال تولید بیش از حد کاغذ مشکلات زیست محیطی زیادی ایجاد کرده. هر سال میلیون‌ها درخت برای تولید کاغذ قطع میشن و این باعث نگرانی‌های زیادی برای آینده سیاره ما شده. در دنیای دیجیتال امروز نقش کاغذ کم کم داره تغییر میکنه. از یک طرف استفاده از ایمیل، کتاب‌های الکترونیکی و اسناد دیجیتال باعث کاهش مصرف کاغذ شده. اما از طرف دیگه بازیافت کاغذ به یک راه حل مؤثر برای کاهش آسیب به محیط زیست تبدیل شده. امروز بیشتر کاغذهای تولیدی از مواد بازیافتی ساخته میشن. حالا از شما میپرسم، آیا یک روزی میرسه که کاغذ به طور کامل از زندگی ما حذف بشه، یا این اختراع شگفت انگیز همچنان بخشی از فرهنگ و تمدن ما باقی میمونه؟ خب عزیزانم، این داستان جذاب کاغذ بود، از چین باستان تا دنیای مدرن. اگه کاغذ نبود زندگی ما چقدر متفاوت میشد؟ یا فکر میکنید که یک روزی تکنولوژی کاملا جای کاغذ رو میگیره؟ حتما نظراتتون رو توی کامنت ها برای ما بنویسید. اگه از این سفر تاریخی لذت بردین، لایک این ویدئو یادتون بمونه و با سابسکرایب کردن کانال همراه من باشید، چون توی ویدئوهای بعدی قرار داستان اختراعات دیگه ای رو بشنویم که دنیا رو تغییر دادن. تا ویدئوی بعد، بدرود.